بعضی از ترانه ها انقدر قشنگن که شاید آدم اونها رو صدها بار گوش کنه. اغراق نیست اگه بگم آهنگ شاه مقصود محسن چاوشی با شعر حسین صفا رو من بالای 200 بار گوش کردم. این شعر روایت رنج پدریه که زیر بار زندگی خم شده ولی هنوز داره با اشک و خشم ادامه میده. میگفت 10 سال هر روز راه دواخونه ها رو ترک موتور گریه کرده. از این سر چاله میدون تا اون سر توپ خونه با توپ پر گریه کرده. 3 تا اصطلاح دوستان اینجا هست که ببینید چقدر زیبا اینها رو گفته. یکی عرضم به حضورتون ترک موتور. ترک موتور نماد یه همراهی ناخواسته است. عرضم به حضورت خودش سوار نشده بلکه انگار سوارش کردن، مثل زندگی که داره بعضی از ما رو با خودش میبره. چاله میدون و توپخونه فقط 2 تا مکان تو تهران نیستن، یه بار معنایی خاصی دارن. چاله میدون ته خطه و توپخونه مرکز خطه، مرکز شهره و میگه هر روز این پدر این مسیر رو برای کار میرفته در حالی که پر از بغض و خشم بوده. نه تنها فقط ناراحت بوده بلکه در مرز انفجار بوده. این صورت استخونی از درد سیلی که میخورد، این صورت استخونی از فقر سیلی که میخورد درد و فراموش میکرد. البته یادم نمیره وقتی جوان بود با فوت خورشید و خاموش میکرد. اینجا هم داره میگه با اینکه این همه زحمت کشید تو جوونیش ولی انگار اصلا دیده نمیشه و اینکه انقدر خودشو خرج خانوادش کرد اصلا به چشم نمیاد. انگار نه انگار وقتی که جوون بود کل این خانواده رو تأمین میکرد و انگار انقدر قوی بود که با یه فوتش میتونست خورشید و خاموش کنه. ای چرک رو اسکناسا عرابه ناشناسا پیکان دلتنگ بابا، بار تلمبار مونده از شهر و از یار مونده قربانی جنگ بابا. ای صرفه های پر از دود ویرونه شاه مقصود از سکه افتاده بابا. شعر خوب، ملودی خوب و صدای فوق‌العاده محسن چاوشی این آهنگو یه جوری کرده که هر چی آدم گوش میکنه سیر نمیشه. از شما هم چیز میکنم، دعوت میکنم اگر این آهنگو نشنیدید حتما دانلودش کنید و بشنویدش. حالا جالبه دوستان که حسین صفا و محسن چاوشی تو سال 1381 تو دوران سربازی با هم آشنا میشن و حالا خیلی از شعرهای محسن چاوشی رو حسین صفا گفته و این رابطه اینا دیگه خارج شده از یه رابطه فقط شاعر و یه خواننده، یه جوری رابطه دوستی شده که اینا با همدیگه دارن و چه شعرهای قشنگ گفته، مثل قطار محسن چاوشی، بید مجنون، پاروی بیقایق و همین آهنگ عرضم به حضورتون شاه مقصود. حسین صفا رشته برق صنعتی خونده، حالا فکر کنم نیمه کار رهاش کرده ولی مدرک معادل دکترای معادل ادبیات فارسی رو داره. غزل تخصصش تو سرودن غزل، شعر سپیده و اشعار محاوره‌ای که خیلی از شاعران امروز معاصر حتی دارن تو شعرهای محاوره‌ای مثل همین شعر ازش الهام میگیرن و اونو الگوی خودشون قرار دادن. البته نمیدونم کسایی که محسن چاوشی رو دنبال میکنن مثل من آهنگا رو دنبال میکنم، من عادتی که دارم هر روز باید نگاه کنم ببینم مثلا آهنگای جدید چی اومده، یه ذره فکر کنم اونا بیشتر متوجه منظور من بشن. یه ذره آهنگای جدید محسن چاوشی یه ذره رفته توی فضای بی ربطی و یه سری جدیدن شعرها و ترانه ها میخونه که خیلی ربطی به اون کارهایی که قدیم میکرده نداره، که امیدواریم هرچی زودتر از این مسیر یه ذره خارج شه و برگرده به اون روزای اوجش. البته همین الان هم شعرهای خیلی قشنگی هنوز داره، ترانه‌های خیلی قشنگی داره ولی یه ذره یه جوری زده توی کانال دیگه که حالا نمیدونم متوجه منظور من میشید یا نمیشید. دوستان ممنون میشم اگه بهم پیشنهاد بدید چه آهنگ‌های دیگه و چه شعرهای دیگه از خواننده ها رو انقدر شعرشون پرباره که ما میتونیم توی متن ویدیوهامون ازش استفاده کنید. اگر برام بنویسید ممنونتون میشم. اگر به شعر و ادبیات علاقه من هستید لطفاً کانال من رو سابسکرایب کنید. تا دیدار بعدی، خدا نگهدار همتون.